محل اصلی جشن ها مثل جشن مهرگان توی این کاخی که الان میخوایم بریم برگزار میشده. ولی وقتی از فلات ایران به ایرانی نام میبرید انگار از روز ازل اینا بودن. یه آرامگاه اونجا است، اردشیر دوم، اینم اینجا اردشیر سوم. یه خزانه مملکتی اینجا بود در اصل. یکی از بهترین خاک‌های حاصلخیز منطقه فلات ایران همین ناحیه مهردشته. کارهای زیادتری می‌خواستم بکنن که دیگه نشده کامل بشه. درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به تخت جمشید یا ارگ پارسه. بخش دوم سفرمون به 2500 سال پیش هست. بخش اولو حتما از دست ندید و ببینید و بعدش بیاید این قسمت، چون الان ما تقریبا وسط تخت جمشید هستیم. کلی صحبت کردیم، کلی کاخو با هم دیدیم. اینم ورودی کاخ آپادانا است، یکی از معروفترین و بزرگترین کاخهای تخت جمشید که این نقش و نگاره‌های با جزئیات که می‌بینید، اول گارد جاویدان رو نشون داده و بعدش هم ماد و پارسا رو نشون داده، مهمان‌ها و هدایایی که با خودشون می‌آوردن به کاخ آپادانا و یه جور پیشکش شاه می‌کردن. محل اصلی جشن ها مثل جشن مهرگان توی این کاخی که الان میخوایم بریم برگزار میشده. خب اینم تنها نقش برجسته‌ای که صورت شیر معلومه و از نیمرخ معلوم نیست این حیوان، که نظریه متفاوتی درش دادن که این شیره چرا حالا داره این گاوه رو اینجوری نابود میکنه. اون هم گاوه سرش برگرده میگه آن ولم بکن. چند تا نظریه دارن، مثلا میگن پیروزی خیر بر شر، مثلا نظریه دیگه فتح مصر توسط ایران، یه شیر ایرانی داره مصر که نمادش گاو بوده رو اینجوری میخوره که جای مختلفی هم هست. اینم نیلوفر هست، این سر گوشه های پله ها. اینم درخت نخل که نماد باروری و ثروت بوده. چقدر اینجا خوشگل مونده، نگاه کنید. حالا بعد میگن بچه این پلکان در زمان آقای خشایار بزرگ اضافه میشه به کاخ آپادانا. این کتیبه‌ش هم داره و اینو میگه که من اضافه کردم، چون در زمان هر پادشاه ایده ساخت سازه اضافه میشه. این پلکان بچه‌ها یا کلا کارهایی که در تخت جمشید انجام میشه به ما میگه. این بر نمایندگار داریم، اونورم ورود خود شاه و بزرگان هخامنشی داره، میشه که قرین هست. نگاه بکنید، ما اینجا دورترین شخص آفریقا رو داریم، این کشور رو اول ماد هستن. این بچه‌ها این نیست که اینو بیان تعویض قرار بدن، این داره دوری و نزدیکی این سیطره بزرگ که به ما میگه آقای داریوش. میگه اولش ماده، آخرش چیه؟ آفریقاست. و این افرادی که اینجا بچه‌ها هدایا میارن اصلا هیچ گونه ارزش و قیمتی برای شاه نداره اون هدایاشون، چون آقای علیان توی تواریخ گوناگون رومی میگه اینا چند برابرش شاه به اینا میداد. میگه یک تالان سکه نقره به اینا میداد. حتی تالان 36 کیلوه
دستبند، دشنه و یه گردنبند، یه لباسی بوده به نام دروفروکه که معادل 3000 دریک ارزش داشته. چون آقای داریوش تو دوران باستان اولین پادشاه است که سکه ضرب می‌کنه. دو تا سکه، یکی سکه دریکوس دریک که 8 و 4 گرم وزنش از طلای خالد و سکه نقره شیگل بهش میگفتن 5 و 6 گرم وزنشه. این دریکه بچا فقط تو تجارت بین‌المللی بوده. این حالت پوند و دلار شاید امروزی داشته. و اون سکه نقره فقط برای داستان چی بوده؟ داخلی بوده. به که به اینا داده می‌شده. پس اصلا براش ارزش قیمتی نداره. و افرادی هم که دارن اون هدایا رو میارن بر اساس اقتصاد کشورشونه. اونایی که قسمت شما خشک هستن، در قسمت جنوب هستن متناسب با یا اسب شتر میارن. و اینکه بچه‌ها میخواد یه نوع شکوه، عظمت به اینو تابط سیاسی و گستره این فرمانرایش رو به رخ اینا بکشه. تا همون درشانی که اول مهرگان انجام می‌شده. پس برای نشان دادن قدرتشه. وگرنه خیلی ثروتمندتر اینا بودن که هدایا اینا رو چیز بکنن. از کجا میشناسیم اینا رو؟ بر اساس کتیبه گور داریوش در نچرستانه و کتیبه اردشیر دوم تمام این نمایندگان هم معرفی شدن. و اینکه تمام این افراد همشون بچه‌ها یک انجا بیاین که من شروع کنم و اینا اینجا بیان. تمام این اقوام به وسیله یادتونه توی کاخ دروازه همه ملت‌ها گفتن یک حاجب و راهنمای کن اینا هدایت میشن. می‌بینید اینجا مادیه، اونجا پارسیه. همه اینا با یک درخت کاج یا احتمال ایده میگن سر، ولی این میوهش کاجه. یعنی من دو تا احتمال بهتون میگم که به وسیله اینا همه چی میشدن، هم دیگه جدا میشدن. پس من از آفریقا شروع میکنم تا برسیم به ماد که توی خود سلسله ماد هستن. آره. خب حالا ببینید بچه‌ها، خب ببینید این حاجب مادی دست این شخص رو گرفته، این دو تا انگشت رو گرفته، مچ دست رو نگرفته. یعنی حالت صلح و دوستی میاد، فقط این دو تا انگشت رو میگیره. حالا رفتن جلوتر شما ظرافتکاری رو بهتر میبینید. اینجا بچه‌ها رنگ پوست هیچ گونه اهمیتی نداره. این اون سیاه پوست دستش داده به کی؟ به اون سفیدپوست و اون حاجب مادی که ما الان یه تبعیض نژادی همین تو دوران الان هم ما داریم، ولی 2500 سال اینا به هم دیگه احترام می‌ذاشتن. این آفریقاها موها مجعد، دماغ پهن، ردای تیکه و صندل پاشونه. یعنی کاملا تو نگاهش کنید مشخصه که این آقا آفریقایی که این زیبایی کار هخامنشیه، یک ظرف دستشه، عاج فیل و زرافه رو به عنوان هدایا میاره. داخل این ظرف یه ماده بوده به نام مرمکی، برای التیام زخم استفاده می‌شده چون در آفریقا زیاد بوده. گروه بعدی لیبیایی ها. اینا لیبی هستن بچه‌ها. ردای مزرس شکل دارن. ببینید کاملا مشخصه. پوشش مثل قذافیه. اصلا نیازی 2500 سال شما بگید لیبیایی‌ها چه پوششی داشتن. ما این پوشش داریم. الان لیبیایی‌ها انجام میدن، لباسشون رو دارن. که جالبه بدونید اون شخصی که نماینده اصلیه و اونایی که مهتران این اسباب و حالا بز یا گاو هستن کاملا پوشش لباسشون رو با هم دیگه فرق میکنن. یعنی اینم به زیبایی اینا رعایت کردن که غزال آفریقایی بسیار زیبا رو با جزئیاتش یک عرابه دو اسبی رو به اونا هدیه میارن. اینو بچه‌ها بدونید شما وقتی میگید آمریکا، وقتی میگید استرالیا، سال تأسیسش مشخصه، رشد اقتصادی فرهنگیش هم مشخصه، ولی وقتی از فلات ایران به ایرانی نام میبرید این از روز ازل اینا بودن. ببینید خیلی تاثیرگذارن. شما امپراتوری چین هم داریم همینجور به شکل پدرشاهی گیاهی زندگی کردن در حال حاضر، ولی ما تو 2500 سال اولین امپراتوری شاهنشاهی بزرگ دوران واسطه، یعنی تاثیرگذار روی اون دولت‌ها و کشورها و تمدن‌های دیگه است. این خیلی حائز اهمیته. این بزی که شما می‌بینید 5000 سال پیش در طولی به نام طول بزمرده یا علی کشت و دهلران ایرانی‌ها اولین مردمان هستن این بز اهلی کردن. 70% این بزایی که در جهان امروزی می‌بینید اون بزی که ایرانی اونو چیکار کرده؟ اهلی کرده. خیلی حائز اهمیته. ایرانی اولین کسانی هستن که ذوب فلز انجام دادن. تو طول ابریز شما برید تو کرمان ما اون دقیقاً مشابهتی از ذوب و چیزو داریم. پس ما متأسفانه کار باستانشناسی تو کشور خیلی انجام نمیشه. اگر انجام بشه یه موقع نقطه عطف این بشریت و دنیای باستان در 2500 و 3500 سال قبل از میلاد شما وقتی شهر سوخته سیستان جراحی چشم معصومین رو دارید یه هخامنشی رو می‌خواید باید اون چی بیارید. خب یک جوون دختر خانمی است 18 سالشه، اون چشش مشکل پیدا میکنه، از حدقه درش میارن به وسیله غیر طبیعی چربی حیوانات و اون مویرگ‌های ریز طلایی رد میکنن به جای مویرگ‌ها و یه چشم معصومی برای این خانم درست میکنن، روز میذاشته رو چشش و شب برش میذاشته یه جعبه سنگی، شاید جینکی امروزی بوده.
اولین مثلا جراحی مغز ما اونجا داریم، اولین پویان نمایی و انیمیشن ما تو 1500 قبل از میلاد داریم. ما به سیستان و شهر سوخته سیستان میگیم بهشت باستان شناسان و 400 سال نیاز داره که ما کاوش‌های علمی باستان شناسی رو انجام بدیم که الان نصفش کجاست؟ توی افغانستان امروزی. اولین شونه سر خانم‌ها رو اونجا داریم، اولین نوع خطکش رو داریم، اولین تخت نرد رو داریم در اونجا. حالا برید بالاتر تو کرمان و جیروف که دیگه اونجا یک عظمت خاصی داره. خب بریم سیستان. اینا سیستانی عزیز هستن، بهشون میگن زرکا یا زرنکا. این سیستانی ها ببینید بچه اینجا چقدر زیبا، اون دو انگشت گرفته، حتی این شستی چقدر زیبا نشون داده. این ظرافت کار هخامنشی اینجوری. این انقدر زیبا و جزئیات رو ایجاد کردن که پوشش زیبای این سیستانی‌ها رو داریم که همون فیگور میگیم، پوشش مخصوصی که دارن، کلاهی که مویبندی هستن دارن، اهریمن پرستی هست بهش میگن، که سپر یک نیزه و یک گاو نر رو به عنوان تحفه هدایا به دربار هخامنشی میارن. بعدی عرب هستن. عرب‌ها اینای فلسطین بچه و اردن امروزی هستن. شما نگاه بکنید اینجا اون شال معروف عربا هست، اینجا پایین لباس بسیار زیبا مزین صندل پاشه، همون شال رو به عنوان هدایا میارن و یک شتر جمازه‌دار رو به دربار هخامنشی میارن به عنوان هدایا. این هم عربا با شتر میان. کم برین جلوتر. بخوایم برید از کلاه معروفی که دارن بهشون ببخشید. سکه‌های هونیوش، سکه‌های تیزخود و سکه‌های اروپایی که بقیه رو اونجا بهتون توضیح میدم که اینا از ترکمنستان و بالای دریای خزر و کوههای قفقاز بودن تا مقدونیه امروزی که سه تا قوم بزرگ رو تشکیل میدادن که چکمه‌ها رو ببینید تا مایچه پاشون هست، اون شال بسیار زیبای چند لایه‌ای از سکاها و یک سفر از ترکیه دید نیزه یک اسب مزین رو به عنوان تحفه هدایا میارن. این کتیبه هم خط فارسی باستانه که آقای خشایار میگه که من این پلکان رو به اینجا اضافه کردم. کتیبه به شیوه نوشتن خط میخی. بهشون میگن اینجوش فارسی باستان. اینجا نگاه بکنید. اینا ببینید اون نماینده اصلی اینا کعبیه میاد. این برجستگی سینه‌شون نشون میده. نشون میده که این اصلا لباس تنش نیست، حتی کفش هم نداره، ولی مایچه‌های خیلی قوی داره، کاملا نشون میده. یک ترازو داره که خاک زرع ادویجات احتمالاً به عنوان هدایا میاره، یک قاطر هست و یک تبرزین رو به عنوان هدایا میاره. این حتی اون چوب دستی که کنترل این از قاطر رو داره و اون بندی که اینو مهار میکنه چقدر زیبا اونو با تمام جزئیات نشون میده. اینا اینجا آوردن. اینا گنداریای گدارا هستن، پیشاور پاکستان هستن. پاکستانی ها گاوشون هم آوردن. بسیار زیباشون صندل پاسونه هست و یک گاو نر دو کوهانه رو و افرادی هستن که سفر و نیزه رو میارن. اینجا بچه ببینید قسمت کاش که پشت سم گاو رو چقدر زیبا نشون داده، یعنی اون قسمتش پنهانه پشت سم این گاو، این میشه زیبایی. اینجا ببینید فقط انگشت بزرگه رو نشون داده چون بقیه مشخص نیست. خب ما اومدیم رسیدیم تا اینجا که آخر به ماد و ایلامی ها رسیدیم و گرجستان و افغانستان و پاکستان و ارمنستان هم دیدیم. یعنی اون منطقه قوم هایی که بودن هدیه آوردن. این هم نقشه نگارهای اینجا. خب بریم بالا. خب توی 90 سال اخیر 100 سال اخیر که اکتشافات زیادی شد از اینجا، این منطقه‌ای که می‌بینید خیلی با جزئیات مونده زیر خاک بوده و در اثر اکتشاف اینجا از خاک میاد بیرون و خیلی قشنگ برای ما انگار مونده که به ما نشون بده روزی اینجا چقدر شکوه داشته. که رضا شاه موقعی که میاد اینجا می‌نویسن خیلی با جزئیات دقیق داره نقش و نگارا رو می‌بینه، انگار که مثلا داره باش حرف میزنه، اینقدر با جزئیات توجه میکنه. خب دانشجوها رو آزاد گذاشتن تا 1 ساعت دیگه
دم اتوبوس باشن و بعدم برم برای نهار. البته بریم. اینجا این کاخ بزرگی که میبینید کاخ آپادانا بوده و یکی از بزرگترین میشه گفت کاخی بوده که تو این منطقه بوده. این پایه های ستونا هنوز مونده. این راهنمای گردشگری گفت حتی گنجینه های زیادی هم پیدا شده که توی موزه ایران باستان تهران هست، میشه ببینیم. اون برم که از دروازه ملل قسمت قبل با هم دیدیم. اینجا هم یکی از ورودی‌های دیگه کاخ آپادانا هست که از اون تالار انتظار دروازه ملل می اومدن اینجا دیدار با شاه می کردن. دوربینای واقعیت مجازی هم یه جوری حالت سه‌بعدی طراحی کردن اون کاخ‌ها و ورودی‌ها و این چیزا. میگن با حمل و نقل این ستونای عظیم با قرقره و طناب و این داربست انجام میدادن. آثارش هنوز هست. داریم میریم به سمت کاخ داریوش بزرگ. خب شاید خیلی ها فکر کنن اینجا پایتخت هخامنشیان بوده. خب اشتباهست. این محل باشکوه رو ساختن برای آیین هایی که برگزار میشد توی ایران، مهرگان، نوروز. حتی من یه جای دیدم که قشنگ با یه وسیله‌ای دقیق مشخص میشده که اول فروردین کیه، که حالا جشن نوروز رو قبل و بعدش بگیرن. هوا به شدت گرمه. بخش قبلی که پایین بودم بهتون گفتم اینجا محل استقرار چادرهای جشن‌های 2500 ساله بوده. اینجا هم رژه میرفتن و کلی خاطره قشنگ از اینجا، عکسای خیلی زیبایی از اینجا مونده و فیلم هم البته مونده. کاخ معلوم خیلی قشنگ بوده، ستونای قشنگ، دیوارای پرنقش و نگار.
عکسمون هم گرفتیم، هم من از اون عکس گرفتم هم اونا بعدش گفتم از اون عکس بگیرن. خب بریم به سمت کاخ خشایارشاه. اولی داریوش بود. پله‌های خیلی کوچیک قشنگ پر از نقش و نگار. اینجا یه نوع نگارخانه کل کشور و دیار بوده، پر از نقش و نگار، تصاویر زیبا. این چهار طرف می‌بینی؟ از دو طرف اینجوری پله میخوره میره بالا. اینجا هم کتیبه‌ای هست و گارد جاویدان هم دیده میشه اینجا. در مورد گارد جاویدان توی ویدیو قبل خیلی صحبت هم من خودم کردم، هم راهنمای گردشگری، ویژگی‌هاشون چه تعداد بودن، چیکارا میکردن و کلی چیزای دیگه. این پله‌ها رو اول چوب گذاشتن، بعدم کلا مسدود کردن که دیگه بیشتر آسیب نبینه. حالا با همین داربستی که ساختن میریم بالا. این هم از یک کاخ دیگه. کاخ چیه؟ خشایار. خاصی نداره. اینجا بوده که دیوارهای آجری پوشش داده بود. کاخ حدیش. این کاخ که کاخ اختصاصی خشایارشاه بوده و بلندترین صفحه تخت جمشید بنا شده. بر یک تالار 36 ستونی در مرکز، یک ایوان 12 ستونی در شمال بوده. پله‌ها جوری طراحی شده که از بچه 2-3 ساله فکر کنم تا پیرمرد 100 ساله میتونه بدون دردسری بره بالا. این کاخی که پایین طراحی شده و ساخته شده از برگرفته شده از همون کاخی بوده که اینجا قبلا بوده، یعنی قشنگ ساختن داخلش و رنگ ها، نقش و نگار. الان تبدیل شده به موزه. اینجا هم بریم ببینیم. البته ببینیم ساعت چند اول، یه نیم ساعت دیگه من باید سردر ورودی باشم. خسته نباشید. خب اونجا خزانه اینجا بوده، خیلی با حریم حفاظت شده اینجا مراقبت می شده که هیچ آسیبی بهش نرسه و غارت هم نره. ولی حالا میگن، من که خودم آنچنان به حمله اسکندر و مقدونی و یونان اینا قبول ندارم، ولی میگن که با 3000 شتر لشکر اسکندر طلا و نقره و جواهر و سکه و این چیزا رو از اینجا میبرن. اینم کاخ اردشیر اول بوده که به کاخ مشورت و شور و از این حرفا معروفه. اینجا هم کاخ ورودی آپادانا که قسمت قبل دیدیم. اینجا هم کاخ 100 ستون که محل نگهداری اون
گارد جاویدان و ارتش و این چیزا بوده. یه کاخ فکر کنین جدا ساختن، اینقدر مهم بوده. میگه کاخ مشکوی اگر درست بخونم نوشته توسط خشایارشا ساخته میشه و کاخ توسط پروفسور هلسفیلد بازسازی میشه. میبینید انگار که این جدیده، یعنی کاخ جدیدیه، فقط این سنگایی که مونده توش دیوار و تالار و اینا رو بازسازی میکنن. یه موزه خیلی قشنگیه پر از وسایله که من پارسال رفتم از کل اینجا فیلم گرفتم، توضیح دادم. دیگه وقتمون آنچنان گرفته نشه چون نیم ساعت بیشتر وقت ندارم. لینکشو آخر ویدیو براتون میذارم ببینید. حالا بریم به سمت جایی که ممکنه قشنگ‌تر باشه. خزانه تخت جمشید اینجا هم توضیح دادم. خب بیایم با هم بریم به سمت آرامگاه اردشیر سوم. بخونم یه آرامگاه اونجا هست، اردشیر دوم، اینم اینجا اردشیر سومه. در اصل اینا مثلا داریوش و خشایارشاه رو توی نقش رستم آرامگاهشون رو حالا ساختن، ولی اردشیر دوم سوم اینجا هستن که البته اردشیر سوم هم این بناش هنوز به اتمام نرسیده، یعنی ناتمام هست. یه چاه سنگی اینجا هست و بریم بالا. یه خزانه مملکتی اینجا بوده در اصل. رسیدیم به ورودی. وای چه پله‌ای باید بریم بالا. خب چون وقت ندارم دویدم اومدم بالا. خب اینم از مقبره داریوش سوم. اینجایی که میبینید خیلی ویو خوبی هم داره. خب اینجا ستون بوده، ورودی داشته ولی چیزی ازش باقی نمونده. یکی از ویژگی هایی که اصلا تخت جمشیدی در این محل ساخته شده این بوده که یکی از بهترین خاک‌های حاصلخیز منطقه فلات ایران همین ناحیه مردشته. هنوز هم میبینید دارن کشاورزی میکنن، از برنج و
سیب زمینی، هر چیزی بخواین اینجا میکارن، گندم. و رودخونه نزدیک، سنگای خوبی داره اطراف. این دلیل این میشه که توی این محل همچین بنای باشکوهی ساخته بشه که حالا شما بخشش رو میبینید. اینجا هم که نشون میدم این پایینه محل استراحت سربازها بوده. این هم از بالا. بریم یه سلامی هم به اردشیر بدیم. خب توضیحات خوندم، میگه اینجا هنوزم کامل ثابت نشده که از اردشیر سوم هست آرامگاه، ولی میگه در 40 متری سطح سنگی تخت جمشید هست اینجا. این جایی که میبینید برای اجرای آیین‌های مذهبی هم استفاده میشده و نقله که شاه و ملکه رو اینجا دفن کردن. بالا هم که حالا بریم ببینیم فروهر هست و یک کمان در دست. میگن قبلا اینجا درش باز بوده ولی دیگه الان بستن که بریم داخل. این هم از این بخش. کارهای زیادتری میخواستم بکنن که دیگه نشده کامل بشه. خب من الان با دانشجوها اومدم از طرف دانشگاه شیراز که انقدر وضعیت و تایم محدوده نمیتونم بیشتر بمونم. عذرخواهی میکنم، برم اونجا یه عکس بگیرم بذارم توی کانال ببینید. فعلا تا بریم پایین مرخص میشم. خسته نباشید. این فلش گوشیتون روشن شاید شارژش زود تموم میشه. خواهش می‌کنم. ترسیده شده.
خب از تالار انتظار نباید بگذریم. یکی از معروفترین خوشگلترین تالارها بوده و دروازه ملل که خشایارشاه درست میکنه. که قسمت قبل توضیحاتو خیلی مفصل گفتم، حتی ویدیوی متفاوتی هم در مورد این دروازه درست کردم. آخر ویدیو براتون میذارم. خب خیلی راحت و ریلکس از 150 تا تقریبا 150-60 تا پله بریم پایین. خب این هم از این بر. خب ابتدای ویدیوی بخش قبل دقیقا از همینجا شروع کردم. گفتم اینجا یه سری غرفه‌های خیلی خوشگل و متنوع درست کردم. انتهای ویدیو میایم میبینیم. الان موقعش دیگه. شارژ دوربینم تقریبا 4-5%. بریم ببینیم تا کجا میشه فیلم بگیریم. دیوارها و سقف‌ها یکتاری کرده بودند و با نقاشی‌های کنونی باورها و زندگی شهری هستند. ماکت تخت جمشید هم بریم ببینیم. که ما از همینجا که وارد بشیم میریم تالار انتظار و کاخ آپادانا و صدستون و خشایارشاه و داریوش و رئیس سپاه و فرمانروای کل مصر و همچنین پسر ایزد رعد به شما. پیغام سیاه در ابتدا زمین دردار هست. از تلاطم آبهای بیکران آن خشکی پدید آمد و از همون آبهایی که شما به آفتاب یعنی
غذامون هم گرفتیم. یکم دانشجویی، مثلا چیز داغ تو ظرف پلاستیکی میدن دیگه، جوجه و برنج، نوشابه هم حالا بعدش میدن. گفتیم بریم اینجا تو سایه بخوریم که بیشتر کیف میده.